کلولا پشته همونطور رفته میریم طرف چهارراهی گل سرخ شهر کابل یا چهارراهی بست. گل سرخ همگی برش میگن. مطمئنا دوستان عزیز شما هم به نام چهارراهی گل سرخ میشناسین. این شهر چهارراهی بست کسی نمیگیره نامشه. صمیم پلازا، هر وقت من این پلازا رو میبینم یاد سلیم کاروان کابل میفتم. بلاکای از جان دوستان عزیز یقینا هم قسم هستم یک یک فرسودتر و کوچکتر. یا این طرف هم فرنیچر کابل دوستان عزیز. از سرک بگذاریم. این از چهارراهی بست یا گل سرخ شهر کابل. دوستان عزیز قبلا براتون گفتیم چرا جده اصلا گل سرخ میگن، به خاطر که دینیم بغلکش طرف افته و ماست اگر چند یک تالار روسیز به نام گل سرخ میگه. چهارراهی رو مردم چهارراهی. سلام و درود نثار شما خوبان. انشالله که خوب و صحتمند باشین و زندگیتون به خوبی خوشی و آرامی سپری شود. دوستان نهایت گرامی و عزیز، ما دیگر از کلولا پشته همونطور رفته میریم طرف چهارراهی گل سرخ شهر کابل یا چهارراهی بست. گل سرخ همگی برش میگن. مطمئنا دوستان عزیز شما هم به نام چهارراهی گل سرخ میشناسین. این شهر چهارراهی بست کسی نمیگیره نامشه. خوب دوستان نهایت گرامی، این طرف آپارتمان های زیاد است که باز پایین از دکان ها هست، لوازم فرنیچر است و آلومینیوم ها زیاد. منظور از آلومینیوم دوستان فابریکای آلومینیوم سازی یا PVC سازی هست که مطمئنا میشناسین که چرا میگم. این طرف هم همچنان همون چیزا هست دوستان عزیز. کارمندای شاروالی کابل همچنان دوستان عزیز برف ها را از پیاده‌روها و جاده هایی که مردم میرن پاک دارن. تا زودتر آب شود نمی چند روز برفی حداقل این سرک ها و پیاده‌رو خشک شود دیگه. دوستان عزیز طرف هم فرنیچر فروشی ها هست مثل امپریال و ملت. او طرف هم کابل استانبول فرنیچر و این کارخانه ها زیاد است. ما هم باز در این بخشش دوستان عزیز یک هتلک زیبا و مقبول با نام تالار تاج شاهی است. شما دوستان عزیز اگر شبی طرف بیاین، ما ویدیو از جرم البته دوستان عزیز در کانال آپلود کردیم دیده میتونین از طرف شب البته که بیاین، خصوصا وقتی که برق نباشه منطقه بیاین، کل جای تاریک است و فقط این هتل میدرخشه. این هتل قدر زیبا معلوم میشه دوستان عزیز و قدر مقبول معلوم میشه که هیچ قابل توصیف نیست دیگه با او اندازه. واقعا یک جایی که بسیار زیبا و مقبول است. این منطقه کم سر و صدا هست و یک منطقه نسبتا آرام است. نفوذش هم یک ذره زیاد از دوستا. خانه های مسکونی هم زیاد از داری بخشا. خانه های رهایشی هم هست، تجارتی هم هست مثل همین بلاک ها. این طرف از صمیم پلازا، هر وقت من این پلازا رو میبینم یاد سلیم کاروان کابل میفتم. بلاک های از جان دوستان عزیز یقینا هم قسم هستم یک ذره فرسودتر و کوچکتر. یا این طرف هم فرنیچر فروشی هست دوباره دوستان که تاج فرنیچر است. نمایشگاه مبل فرنیچر کابل ریاض هست و توش یک کساسی اسفنج خراسان است. امارات فرنیچر است. زیاد از دوستان عزیزی فرنیچر فروشی ها در این بخش. اما باز در اون طرف سرک دوستان عزیز موکیت فروشی ها و فرش فروشی ها از یابت شروع میشه که زیاد از در این بخش موکیت است و فرش است و فوم میگن یک چیز را از او هست.
اینجا دوستان عزیز فرش فروشی ها هست تقریبا. هلیکوپترهای ارتش افغانستان از دوستان عزیز که صدایشان به گوش میرسه. در این وقت دوستان عزیز همچنان یک شفاخانه هست که به نام الحیات که بسیار بیدبار می باشه، همیشه بسیار شلوغ است. خداوند مریضایش شفای عاجل نصیب بگردانه و اگرچه به ضرر شفاخانه است اما دعا میکنم که مریضایش کمتر باشه و همه مردم ما از صحت کامل برخوردار باشن. دیگه اینمی شفاخانه از دوستان عزیز در این بخش شفاخانه الحیات یا الحیات رختون. شفاخانه بزرگ هم از دوستان عزیز. خب خداوند قسمت نکنه دیگه هم مطال نرفتیم و از این بعد انشاءالله که داخل تو جایا نریم. از جاهای نیست که آدم دوستان عزیز به خوشی وارد شود. این شفاخانه از دوستان. خب بگذاریم از این چیزا دوستان عزیز. این طرف میرسیم به چهارراهی بست یا همون چهارراهی گل سرخ شهر کابل دوستان عزیز. از سرک بگذاریم. این از چهارراهی بست یا گل سرخ شهر کابل دوستان عزیز. قبلا براتون گفتیم چرا جده اصلا گل سرخ میگن به خاطر که دینیم بغلکش طرف هفته و ماست اگرچند یک تالار عروسیز به نام گل سرخ. دیگه چهارراهی را مردم چهارراهی بست نمیگه، یعنی در مولویش هم زده چهارراهی بست است اما مردم به نام گل سرخ دیگه یادش میکنن. خب دوستان نهایت گرامی، امیدوارم که از ویدیو خوشتون آمده باشه، از ویدیو لذت برده باشین. ویدیو را لایک کنین، در کانال همچنین سابسکرایب کنین تا ویدیوهای بعدی همتون به الله متعال پاک و بی‌نیاز می سپارم. روز و روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همتون.